سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو قراره با هم بازی حدس عدد رو به صورت گرافیکی پیاده سازی کنیم. من کتابخونه کینتر و همینطور رندوم رو برای تولید اعداد تصادفی ایمپورت کردم. حالا یک کلاس تعریف میکنم به اسم گس نامبر و اینیشیالایزرش رو مینویسم و علاوه بر سلف یک روت هم اینجا دریافت میکنیم و میگیم که self dot root برابر هست با اون روتی که ارسال شده و حالا self dot root dot یک تایتل هم میذاریم برابر با guess number. چرا ارور داریم؟ برطرف شد. خب حالا بریم عدد تصادفی رو تولید کنیم. self dot random number که برابر هست با random.randint و بین 10 تا 100، یعنی یک عدد تصادفی صحیح رو بین 10 تا 100 برای ما انتخاب میکنه که اینجا میتونه شامل 100 هم باشه. و خب یه تعداد شانس هم میخوایم برای بازیمون در نظر بگیریم، یعنی نهایتا 10 بار میتونه به عنوان مثال حدس بزنه تا بتونه اون عدد رو پیدا کنه، عددی که کامپیوتر برامون انتخاب کرده. خب کلا حالا یه توضیحی اگر بخوام راجع به این بازی بدم، اینطوریه که کامپیوتر یک عدد تصادفی رو انتخاب میکنه و ما به عنوان کاربر باید اون عدد رو حدس بزنیم و هر بار که اشتباه جواب بدیم، یعنی عددی رو وارد کنیم که مورد نظر کامپیوتر نباشه، به ما میگه که آیا عدد ما بزرگتره یا کوچیک‌تر، یعنی یک راهنمایی میکنه، یه جورایی اون بازه عدد رو هر بار ما تو ذهنمون کوچیک‌تر میکنیم تا در نهایت بتونیم اون عدد رو حدس بزنیم. خب من یک لیبل تعریف میکنم، لیبل، و درون روت قرار میدم. تکستش رو هم مثلا بذاریم توی guess a number between 10 و 100. خب حالا این رو پک میکنیم self.label.pack و یک لیبل دیگه هم میخوایم برای اینکه تعداد شانس هامون یا تعداد فرصت هامون رو به ما نشون بده. اینو میذارم لیبل 2، میذارم لیبل 1 برابر با لیبل و self.root. تکستش رو هم میذاریم you have self.chance more chances. خب این از این که این رو هم پک میکنیم dot pack و یک اینتری هم میخوایم که بتونیم حدسامون رو وارد کنیم. self dot entry برابر با اینتری که درون روت اون رو قرار میدیم self dot root و این رو هم پک میکنیم و یه لیبل دیگه هم اینجا تعریف میکنم که نتایجم رو بتونم نشون بدم. result، اسمش رو میذاریم result label و همون result هم بنویسیم. خوبه لیبل و این رو هم درون روت قرار میدیم و تکستش رو فعلا خالی میذاریم و اون رو پک میکنیم self.result.pack. خب این از این. اینجا ما میخوایم زمانی که توی اینتری یه عددی وارد شد یک باتنی داشته باشیم، پس باید یک باتن تعریف کنم. اسمش رو میذارم btn برابر با باتن و self.root. تکستش رو هم میذاریم مثلا چک و کامندش رو هم میذاریم برابر با یک تابعی که این تابع رو من اینجا باید تعریف کنم. میگیم که مثلا اسمش رو بذاریم چک نامبر که فعلا خالی میذاریم. پس میخوام زمانی که این دکمه کلیک شد این تابع رو برامون اجرا کنه، پس میگیم که self.checkNumber و این رو هم پک میکنیم btn.pack. خب این از این. تا اینجا که ظاهر کلیش رو ایجاد کردیم، بریم با هم یک نمونه از این کلاسمون ایجاد کنیم و حالا میگیم که
اسم کلاسمون چیه؟ گست نامبر روت رو براش ارسال میکنیم. البته این رو برابر گیم میذاریم و میگیم که گیم دات. البته فرق نداره اینجا میتون، چون اون روتی که ارسال کردیم در واقع همین روته برابر با مین لوپ. یا میتونستیم بنویسیم گیم دات روت دات مین لوپ یا همینجوری بنویسیم. خب حالا یک بار برنامه رو اجرا میکنیم ببینیم تا اینجا چطور شده. اسم فایلم گست نامبر. خب این از این دوتا لیبلامون هست. اینجا یک اینتری داریم، یک باتن داریم که این تابه رو برامون اجرا میکنه. یک لیبل دیگه هم اینجا داریم که نتیجه رو به ما نشون بده که در حال حاضر خب چیزی داخلش نذاشتیم. من یک مقدار فاصله بین اینا ایجاد میکنم و رنگ بک‌گراندش رو هم تغییر میدم تا یک مقدار ظاهر بهتری داشته باشه و البته فکر میکنم اگر سایز این پنجره گرافیکیم رو هم تغییر بدم بهتر باشه. خب میام اینجا میگم که self dot geometry روت، البته روت دات جیومتری و مثلا بذاریم 300 یا 400 در 300 فکر میکنم خوب باشه. پد وای هم من برای همه اینا بذارم، مثلا چند واحد؟ 10 واحد. خب یک رنگی رو هم میخوایم که برای بک‌گراندش انتخاب کنیم. من میام اینجا از بین این رنگایی که موجود هست یک رنگی رو حالا انتخاب میکنم. مثلا چه رنگی بذاریم اینا خوبه دیگه؟ این فکر میکنم خوب باشه. کد رنگیشو کپی میکنم و اینجا میام میگم که self dot root dot config و بک‌گراندش رو میذاریم این رنگ. یک بار دیگه اجرا میکنیم میبینیم که الان ظاهر بهتری داره. منتها من میام بک‌گراند این لیبل هام رو هم تغییر میدم به همین رنگ بک‌گراند پنجره‌مون، پنجره گرافیکمون که یک مقدار ظاهرش بهتر باشه. یک کد لیبل داریم اینجا. هم میتونم از بیجی استفاده کنم هم بک‌گراند، خیلی فرقی نداره. یک بار دیگه اجرا کنیم ببینیم که بله الان بهتر شد. خب حالا بریم منطقش رو با هم پیاده سازی کنیم. میخوایم زمانی که یک عددی اینجا وارد شد چه کنیم؟ ببینیم که اون عدد نسبت به عددی که کامپیوتر برامون انتخاب کرده چه وضعیتی داره. اول باید مطمئن بشیم که حتما یک عدد صحیح بین 10 تا 100 وارد شده. یا میتونیم از ایف استفاده کنیم و حالا اون متدایی که برای استرینگ ها وجود داره که حالا ایس دیجیت هست یا نه و باقی موارد، یا اینکه از ترای اکسپت استفاده کنیم که من اینجا از ترای اکسپت استفاده میکنم. self.entry.get که مقداری که وارد شده رو دریافت کنیم. اگر بتونه به اینت تبدیل کنه که هیچی. در غیر این صورت یک value error به ما میده که حالا میگیم که اگر value error داشتیم مسیجی رو اینجا ما نشون بدیم. پس من مسیج باکس رو اینجا ایمپورت میکنم و میگیم که مسیج باکس دات مثلا شو وارنینگ بذاریم. فکر میکنم خوب باشه. و چی بنویسیم داخلش؟ مثلا بگیم که مثلا اینجا میتونیم بنویسیم invalid input، اینجوری بهتره. و اینکه please enter a valid number. please enter a valid number. درسته. خب این از این. پس اگر بتونیم عدد رو تبدیل کنیم میایم اینجا چیکار میکنیم؟ حالا بررسی میکنیم که عددمون کمتر از 10 یا بزرگتر از 100 نباشه که اگر این اتفاق افتاد دوباره یک مسیج باکس رو به ما نشون بده. بازم مثلا میذاریم شو وارنینگ و اینجا مثلا چی بنویسیم؟ اینجا بنویسیم وارنینگ و به عنوان متنش هم میگیم که out of range. این از این. و در غیر این صورت، یعنی اگر توی این محدوده نبود، حالا اگر self dot random number یعنی انمون در واقع عدد وارد شده برابر بود با random number، چیکار کنیم؟ ریزالتمون رو تغییر بدیم. بگیم که شما برنده شدیم. self dot result labelمون dot config و تکستش رو بذاریم uv. و در غیر این صورت اگر انمون بزرگتر بود از اون مقداری که کامپیوتر برامون در نظر گرفته بود، بذارید من اینو کپی میکنم بیام اینجا و میگم که
تو یعنی عدد بزرگتری رو شما وارد کردی. در غیر این صورت یعنی که اگر بزرگتر هم نبود تنها حالتی که میمونه کوچیک‌تره دیگه. پس من میام دوباره همین رو کپی میکنم و اینجا میگم که تو خب این از این. و هر بار این رو هم میدونیم که یک عدد وارد میشه باید از مقدار چانسمون یکی کم بشه. پس میگم که self.chance منها مساوی 1 و مقدار اون لیبلی که تعداد شانس هامون یا همون حالا تعداد فرصت هامون رو نشون میده باید آپدیتش کنیم. کانفیگ و تکستش رو برابر چی میذاریم؟ اینجا همین رو کپی میکنیم به عنوان تکستش. خب دیگه فکر میکنم تا اینجا یک بار اجرا کنیم. خب در حال حاضر 10 تا شانس داریم. من یک عدد وارد میکنم، میگه کوچیکه میذارم 70، میگه بازم کوچیکه بذاریم 90، میگه بزرگه مثلا بذاریم 80. پس میدونیم الان بین 80 و 90، الان میدونیم بین 85 و 90 مثلا 88 بذاریم. بازم کمه پس احتمالا 89 که بله میگه که شما برنده شدید. تعداد چانس هامون هم کم میشه، اون فرصت هامون هر بار یکی کم میشه و این از این. حالا اینجا ما باید برنامه‌مون رو کامل کنیم که اگر عدد رو تونستیم حدس بزنیم که خب اعلام کنه ما برنده شدیم و اگر که تعداد شانس هامون به 0 رسید دیگه نتونیم ادامه بدیم، مثل این حالت دیگه منفی نشه. خب حالا که اینجا هستیم میگیم که اگر self.chanceمون برابر شد با 0 بیا چیکار کنه؟ یک پیغامی به ما نشون بده که بگه شما مثلا حالا باختید، نتونستید بازی رو کامل کنید. منتها در کنارش من میخوام یک سوال هم ازش بپرسم که حالا که نتونستی بازی رو کامل کنی، نتونستی عدد رو حدس بزنی، آیا میخوای دوباره بازی کنی یا نه؟ که در جواب اگر حالا بخواد بازی کنه ما دوباره بازی رو شروع کنیم، در غیر این صورت اون پنجره رو ببندیم، بازی رو تموم کنیم. من اگر اسک بنویسم چند تا گزینه داریم که اینجا از ترای کنسل استفاده میکنم. چون 2 تا گزینه برای ما میاره. فرمتش هم مثل همون حالت قبلی، یک تایتل و یک تکست، یک مسیج رو اینجا وارد میکنیم که خب 2 تا حالت داره، یا گزینه ترای یا کنسل رو من میتونم کلیک کنم که اگر ترای رو کلیک کنیم مقدار ترو به ما برمیگردونه، من توی متغیری ذخیره میکنم و اگر کنسل رو بزنیم مقدار فالس رو برمیگردونه. حالا اینجا ما با فرض اینکه بازنده شدیم مثلا می‌نویسیم اینجا میگیم که you lost the game و ازش میپرسیم که مثلا میخوای دوباره، یا بذارید اینجا بنویسم again که سریع‌تر باشه و اینجا answer رو پرینت میکنیم. ازش میپرسیم که آیا میخوای دوباره بازی کنی یا نه که ببینیم چه جوابی داریم. من همین رو کپی میکنم برای حالت اینجا هم داشته باشیم که حالا بعد از اینکه اینجا ببخشید اینجا بعد از اینکه برنده اعلام میشه بازم ازش بپرسیم. اینجا منتها میگیم که congratulations و اینجا مثلا بهش بگیم که you win the game. جو بکنم lost رو اشتباه نوشتم. خب حالا اینجا به جای try cancel من از yes no استفاده میکنم. هیچ فرقی نداره، در هر صورت اگر yes یا try رو بزنیم مقدار true و اگر no یا cancel رو بزنیم مقدار false رو برمیگردونه. خب بریم یک بار دیگه برنامه رو اجرا کنیم و حالا اینجا مهم نیست خیلی، من سعی میکنم شانسامو تموم کنم. 2 1 و اینجا بذارید به عنوان مثال ریترای رو اگر بزنید میبینید که مقدار ترو رو برمیگردونه. پس من اینجا میگم که اگر انسرمون ترو بود، بیا یه تابع دیگه اینجا باید تعریف کنم به اسم ریستارت و حالا میایم بعداً تکمیلش میکنیم. میگیم که اگر که ترو بود یعنی خواست که بازی کنه بیا این تابع رو برای من اجرا کن. در غیر این صورت یعنی اگر نو بود پنجره گرافیکی رو ببندیم. self.root.destroy. این از این. همین رو برای حالت برد هم در نظر میگیریم. البته اینجا میشه که اول انسر رو دریافت کنیم. این از این. خب یه بار دیگه بریم تستش کنیم. حالا
من به عنوان مثال شانسامو تموم کنم 2 1 و حالا اگر که کنسل رو بزنیم پنجره رو برامون میبنده. خب ریستارتمون هم باید اول پیاده سازی کنیم تا بعد تستش کنیم. حالا اینجا من میتونم از روش‌های مختلفی استفاده کنم. یه راه حل اینه که من بیام مجدد پنجره گرافیکیم رو ایجاد کنم، یعنی قبلی رو ببندم، دیسترویش کنم، بعد دوباره بیام یک پنجره گرافیکی رو ایجاد کنم. دقیقا همین رو میذارم اینجا. یه روشمون اینه که خب درستم کار میکنه و مشکلی نداره. بریم اینو تستش کنیم. من یه عدد وارد میکنم دوباره و ریترای رو میزنیم. ببینید پنجره قبلی رو میبنده، جدید رو برامون ایجاد میکنه. من یه بار دیگه تستش کنم که ببینید ریترای و میبینید که پنجره جدید ایجاد میکنه. اما نیازی نیست که ما این کار رو انجام بدیم، نیازی نیست که یه کار سنگینی رو حتما انجام بدیم، چون حالا در واقع نیازی به این کار نیست. من میتونم چیکار کنم؟ میتونم تمام مواردی که تغییر کردم رو دوباره برگردونم به حالت دیفالت. یعنی چی؟ یعنی دوباره بیام یک عدد رندوم تولید کنم، self.random نامبرمون برابر با random.randint بین 10 تا 100. دوباره چند سامون رو برگردونیم به همون حالت اولمون که 10 تا بود و دیگه چی؟ دیگه اینجا این لیبل ریزالتمون دوباره باید خالی بشه مقدارش و تعداد شانس هامون هم دوباره باید اینجا لیبل 2 دوباره برگرده به حالت قبلش. فکر میکنم فقط همینا بود. بریم تست کنیم اگر چیز اضافه تری هم داشتیم تغییر بدیم. خب من یک بار 59 میگه کوچیکه، مثلا بذاریم چقدر 90. حالا میگه که بازم کمه، 96 کمه، 99 کمه، 100 یعنی 100 رو اگر بزنیم از ما میپرسه که آیا میخوای دوباره بازی کنیم، میگیم بله. و خب این چند تا نکته داریم. ببینیم این خالی شد، این شد 9، یعنی از اون عددی که داشتیم شد 9 و اینجا هم خالی نشد. این چند تا حالا باگ ریزی داره که باید برطرفش کنیم. ببینید حالا جدا از اینکه آخرین بار خالی نشد، کلا من میخوام هر بار که یک عددی وارد میکنم بعد از چک کردنش اون عدد خالی بشه که بتونم عدد بعدیمو وارد کنم. پس میام اینجا چیکار میکنم؟ بعد از اینکه این عدد رو دریافت کردیم اینجا میگم که self.entry.delete از اول تا آخرش رو برای من حذف کن که دیگه حالا تو ریستارت هم این اتفاق میافته. و دیگه یه مورد دیگه هم داشتیم. بذارید یک بار دیگه برنامه رو اجرا کنیم. اینامون در واقع این چندسمون مقدارش 10 نمیشد. بریم با هم تست کنیم. میگه که کوچیکه 70 بذاریم، میگه بزرگه 50 هنوزم زیاده، 40 زیاده، 30 30 درست بود. و اینجا ببینید من اگر یس رو بزنم به جای 10 میشه 9. چرا؟ ببین با هم تریسش کنیم. فرقی نمیکنه من چه چند سم برابر 0 شده ریستارت رو اجرا کنم چه این قسمت. البته این تو حالت برد این اتفاق میفته، این مشکل وجود داره. ببینید اینجا ریستارت رو برای ما اجرا میکنه، یعنی ما خواستیم که دوباره بازی کنیم. پس میاد اینجا ریستارت رو که اجرا کرد این مقادیر رو برامون برمیگردونه به حالتهای دیفالتمون و دوباره برمیگرده از ادامه رو اجرا میکنه. در ادامه ما اینجا اومدیم چیکار کردیم؟ چانس رو یکی ازش کم کردیم. به خاطر این مشکل به وجود میاد. یه راهکار اینه که خب من چانس رو بذارم داخل این الیف هایی که اینجا داریم، اما خب روش درست نیست چون من اصلا دیگه نیازی ندارم بقیه این تابع رو اجرا کنم. پس میام چیکار میکنم؟ اینجا یه دونه ریترن میذارم که کلا دیگه ادامه رو اجرا نکنه برای ما. حالا چرا نذاشتم داخل این ایف؟ چون به ازای دیستروی هم دقیقا همین اتفاق میفته. فرض کنید بعد از برنده شدن من دیگه نخواستم بازی کنم، نو رو کلیک کردم، پنجره گرافیکی رو برای من میبنده و شروع میکنه به اجرای ادامه تابع. به خاطر همین من ریترن رو اینجا میذارم که برای هر دوتا این حالت ها در نظر گرفته بشه. پایین هم میتونیم بذاریم ولی نذاریم هم خب خودش تو پیش‌فرضش داره. یک بار دیگه اجرا کنیم و به عنوان مثال بذاریم 50 میگه که
کمه بذاریم مثلا 70، بازم کمه 90، زیاده 80، کمه 85، زیاده 83، 82. آها خب الان اگر من اگین رو بزنم میبینیم که اینجا میشه 10. خب یه مورد دیگه هم داریم، یک باگ ریز دیگه هم هست که باید اون رو درستش کنیم. ببینید اینجا من فرض کنید که یک رشته وارد کنم، مثلا اگر که روی چک بذارید این تابع رو هم بیاریم اینجا، اگر که این چک رو کلیک کنم به من میگه که یه عدد معتبر وارد کن و اوکی رو که بزنم شروع میکنه به اجرا کردن ادامه تابع. ببینید اینجا حتی ارور هم میده به ما. در صورتی که نمیخوایم این اتفاق بیفته من دوباره میتونم اینجا یک ریترن بذارم. این از این. البته میتونیم کل اینا رو بذاریم داخل این اکسپته، ولی خب حالا این یه روش دیگه، چون فقط اون قسمتی که حالا مربوط به تبدیل کردن به اینت هست در واقع مد نظرمون بود که یک ولیو ارور داریم، اینو اومدیم تفکیکش کردیم. خب حالا یک بار دیگه اجرا کنیم، بازم تستش کنیم. خب اینجا من مثلا یه عددی رو وارد میکنم، بازنده بشیم. ببینید هر بار از چانسمون کم میشه. ببینید الان یک شانس دیگه دارم، یک فرصت دیگه دارم. من دوباره این عدد رو وارد میکنم، چک رو میزنم. ببینید اینجا همچنان یکه. خب حالا دلیلش چیه؟ ببینید مقدار چانسمون کم میشه. ما اینجا گفتیم که از چانسی که کم بشه داره کارش رو انجام میده مثل دفعات قبلی. منتها یه نکته‌ای که وجود داره اینجا، زمانی که برنامه من منتظر کاربر هست تا یک عملی رو انجام بده، به عنوان مثال اینجا کلیک کردن هست، منتظره که من روی یکی از این باتن ها کلیک کنم. توی این مدت این اینترفیس من رو یا این پنجره گرافیکی من رو آپدیت نمیکنه، با اینکه چند هم مقدارش تغییر کرده. حتی اینجا دستورش رو هم گذاشتیم که مقدار لیبل رو تغییر بده، ولی تا زمانی که منتظر یک عملی از سمت کاربر هست این کار رو انجام نمیده. حالا برای اینکه این مورد رو حل کنیم میام چیکار میکنم؟ یعنی میگه همزمان که منتظری کاربر یک کاری رو انجام بده، اگر تغییراتی توی حالا اینجا لیبل 2 هست، اگر تغییراتی توی لیبل 2 انجام شد بیا چیکار کن؟ آپدیتش کن. اون تغییرات رو روی اینترفیسمون، روی پنجره گرافیکیمون اعمال کن. پس میام میگم لیبل 2 ideally tasks. خب این از این. حالا اگر که برنامه رو اجرا کنیم، من دوباره سعی میکنم همینجوری یه عددی رو وارد کنم، 1 و این از این. دیدید 0 شد سریع، دیگه منتظر این نموند که من حتما اینجا یه چیزی رو کلیک کنم. اگر ریترای رو بزنم دوباره مقادیرش برمیگرده به حالت دیفالت و من میتونم حدس بزنم. خب یک بار حالت برد رو هم در نظر بگیریم و فکر میکنم دیگه تمام 53 درست بود. خب و حالا اگر که یس رو بزنیم دوباره میتونیم بازی کنیم، اگر نو رو بزنیم که تموم میشه. و این از این. اینم از این. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر که پیشنهاد یا انتقادی هم دارید لطفاً برام بنویسید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.